امشب در 24 جمهوری اسلامی میگه برای جنگ بعدی آماده است. وزیر خارجه ایران گفته هزینه مذاکره از هزینه‌های جنگ بیشتره. نزدیکی دمشق به واشنگتن همزمان با برنامه پنتاگون برای استقرار نیرو در سوریه، ارتش آمریکا در منطقه حائل میان این کشور و اسرائیل مستقر میشه. و زنده شدن رویای جاودانگی انسان بعد از همانندسازی موفق حیوانات. آرزوی حیات ابدی بشر چقدر دستیافتنیه؟ از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه ایران میگه جمهوری اسلامی برای جنگ مجدد احتمالی آماده است. عباس عراقچی گفته بهترین راه برای جلوگیری از جنگ آماده بودن برای اون و نترسیدن از جنگ. آقای عراقچی هرچند انجام مذاکره برای پایان تنش رو رد نکرده، اما گفته گاهی هزینه‌های مذاکره بیشتر از هزینه‌های جنگ. عباس عراقچی گفته تهران در موارد مختلفی با واشنگتن مذاکره کرده اما هیچ وقت به نتیجه نرسیده و تجربه مثبتی نداره. او در عین حال با اشاره به شراکت راهبردی حکومت ایران با چین و روسیه گفته دشمن تلاش میکنه در روابط نزدیک تهران با این دو کشور اخلال ایجاد کنه. اگر که برجام بد بود، خب اسنپ شما رو برگردون به قبل از برجام، باید استقبال کنید ازش. اگر شرایط قبل از برجام و قطعنامه‌ها بد بودند و ما الان شاکی هستیم که چرا برگشتیم به همون قطعنامه‌های قبل از برجام، خب اون شرایط و اون کسانی که قطعنامه‌های قبل از برجام رو باعث شدن باید جواب بدن. چه فرق میکنه که الان ما با هم دعوا داریم میکنیم که 10 سال پیش استرپک رو آقای لاوروف باعث شد یا آقای ظریف باعث شد؟ این چه دعوایی در کشور دارن هست؟ ما الان با روسیه و با چین در همکاری نزدیک هستیم. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، حرفای عراقچی رو که در کنار سخنرانی‌های اخیر خامنه‌ای می‌ذاریم به نظر میرسه که مقامات جمهوری اسلامی خودشون رو آماده دارن میکنن برای یک رویارویی. همینطوره، آمادگی از سمت جمهوری اسلامی داره انجام میشه. اسرائیل هیوم هم یک گزارشی در این رابطه منتشر کرده در رابطه با زرادخانه موشک جمهوری اسلامی که چطور داره پر میشه و اگر رویارویی دیگری انجام بشه جمهوری اسلامی دستش از موشک خالی نخواهد بود. ولی در این حال اسرائیل هیوم میگه از اون سمت اسرائیل هم 2 تا کارت برای بازی داره. یکی این که میتونه به سراغ کشتن علی خامنه‌ای بره و دیگری این که میتونه اقداماتی انجام بده که منجر به فلج شدن اقتصاد در داخل ایران بشه. اما اجازه بده به صحبت آقای عراقچی نگاه بکنیم. فردا جالبه یک 2 قطبی رو خود آقای عراقچی بهش اشاره میکنه که نباید در جامعه ایجاد بشه. راجع به روسیه و چین و همکاری‌های راهبردی جمهوری اسلامی و با این 2 کشور صحبت میکنه و میگه که باید حواسمون باشه پرهیز بکنیم در داخل از اینکه این 2 قطبی ایجاد بشه. ولی همین صحبتایی که الان خودت پخش کردی به وضوح یک 2 قطبی بین خودش و آقای ظریف داره ایجاد میکنه. این که میگه چه اهمیتی داره که 10 سال پیش چه کسی آمد مکانیزم ماشه رو در برجام گنجوند، مشخصا داره با آقای ظریف حمله میکنه با این صحبت. آقای ظریفی که بگو مگویی در این رابطه با آقای لاوروف انجام داده بود. آقای عراقچی میگه که ما نه شرقی نه غربی همچنان هستیم. همچنان سیاست خارجی جمهوری اسلامی روی این شعار داره حرکت میکنه، ولی رابطه خوبی با روسیه و چین داریم و همکاری‌های راهبردی و استراتژیک داریم. و در جای دیگه راجع به مذاکرات داره صحبت میکنه و میگه که ما در تمامی این سالها از مذاکره کردن با ایالات متحده خیری ندیدیم، برای ما هیچ نتیجه مثبتی نداشته. و یک مثالی که میزنه بحثی است که در دولت رئیسی و در دولت بایدن اتفاق افتاد. اموالی رو جمهوری اسلامی در کره جنوبی داشت، 7 میلیارد دلار پول بود، قرار شد اون رو بفرستن به یکی از بانک‌ها در یکی از کشورهای حاشیه خلیج فارس و در کنار اون زندانی‌های 2 تابعیتی هم آزاد بشه. آقای عراقچی میگه همه ما این کارو کردیم، همه این کارها رو کردیم، پول هم آمد، ولی بعد از مدت این پول رو اینها بلوکه کردند. داره مثال میزنه از اتفاقاتی که افتاده در جریان مذاکراتشون در مقاطع مختلف با ایالات متحده و میگه هیچ وقت هیچ چیز مثبتی ازش بیرون نیامده. اما اگر ما ببینیم در جایی منافع ما میخواد تامین بشه، مذاکره میکنیم حتی با ایالات متحده. از
اینجا میره به اون بحث دوگانه مذاکره جنگ. پیشتر هم اگر یادت باشه یک مصاحبه با خبرگزاری ایرنا جمهوری اسلامی کرده بود، مشابه این صحبت‌ها رو انجام داده بود، اما من به نظرم آمد که یک مقدار تعدیل شده تر و آرامتر این بحث دوگانه مذاکره و جنگ این بار وقتی که داره در دانشگاه بوعلی در همدان مطرحش میکنه، میگه همه میدونیم که مذاکره خب از جنگ بهتره، ولی اگر مذاکره رو بخوان نتیجهش رو بر ما تحمیل بکنن خب هزینه مذاکره هم میره بالا، ولی همچنان داره مذاکره رو به عنوان یک گزینه کم هزینه تر معرفی میکنه. پیشتر این گونه نبود، پیشتر میگفت مذاکره الان در این شرایط برای ما هزینهش از جنگ بالاتره که راجع به ما با هم صحبت کردیم، اما الان داره راجع به این مسئله صحبت میکنه که مذاکره همچنان میسر هست و مهمترین بخش از صحبت‌هاش، حالا گذشته از این که داره با آقای ظریف حمله رو انجام میده و خودش داره با اون دو قطبی دامن میزنه، بحث روسیه و چین هست، بحث این که همچنان اینها همکاری‌های نزدیک دارند و جالبه که دقیقاً داره یک روز بعد از تماس تلفنیش با وانگ یی مطرح میشه، تماس تلفنی که خیلی روشن وزیر خارجه چین در اونجا به جمهوری اسلامی داره فشار میاره که یک دری رو برای مذاکره باز بکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در وزارت خارجه آمریکا. نشریه اسرائیل هیوم میگه در جنگ 12 روزه با ایران ارتش این کشور به دنبال هدف قرار دادن علی خامنه‌ای و همینطور نابودسازی زیرساخت‌های اقتصادی ایران نبود، اما به نوشته این نشریه این اهداف شاید جزء اهداف بعدی اسرائیل در حملات احتمالی بعدی باشند. اسرائیل هیوم نوشته جمهوری اسلامی تمایلی به جنگ مجدد نداره، اما از حملات احتمالی اسرائیل بیمناکه، هرچند که به گزارش این نشریه تهران با سرعت بالا در حال بازسازی توان موشکی آسیب دیده خودشه. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری کانادا به ما پیوسته. آقای شهید ثالث، از یه طرف این دریچه مذاکره رو به نظر مقامات ایرانی کاملا نبستن، اما رویکردشون، اقداماتشون، توسعه برنامه موشکیشون، احتمالاً نقض توافقاتشون با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و الان حرفای آقای عراقچی، همه اینها تصویری به ما نشون میده که انگار خودشون رو دارن برای یک شرایط جنگی آماده میکنن. من فکر میکنم مهمترین مسئله‌ای که اینجا مطرح شده، همونجور که توی گزارش خانم قرایی هم بود، صحبت‌های دیروز آقای وانگ یی وزیر امور خارجه چین با عراقچی هستش و بلافاصله بعد از اون میاد مطرح میکنه که میخوان روابط ما رو، دشمن میخواد روابط ما رو با روسیه و چین به هم بزنید. به نظر من همونجور که حالا شینهوا بالاخره خبرگزاری رسمی چین هستش و این خبر رو یه جوری گزارش کرده که کمترین صدمه رو بزنه، ولی اونجا مشخصا میگه که آقای وانگ یی از عراقچی خواسته که وارد مذاکره بشن و صراحتا گفته که این به نفع وضعیت بین المللی نیست. مشکل از اینجا شروع میشه که اخیراً یه تحریمی آمریکا گذاشته روی چین که یکی از این تحریم‌ها بندر ریژائو توی استان شاندونگ رو تحریم کرد و 10% نفت چین از اون بندر در واقع تحویل گرفته میشه و متعلق به سینوپک غول نفتی چین هست. یک مسئله امنیت انرژی برای چین ایجاد کرده، چون رویترز هم گزارش کرده که کشتی‌های زیادی برگشتن و حاضر نیستن اونجا بارشون رو تخلیه بکنن. من فکر میکنم صحبت‌هایی که آقای وانگ یی دیروز با عراقچی کرده شدیدتر از اینها هستش که تو گزارش شینهوا اومده و بهش گفته باید بشین سر میز مذاکره و باید از این بنبست، حالا کلمه ددلاک رو دقیقاً به کار برده، بنبست خارج کنین این وضعیت رو، چون به نفع وضعیت بین‌المللی نیستش. من فکر میکنم کلید به اصطلاح شاهرگ حیاتی جمهوری اسلامی الان دست چین هست. 90% نفت ایران به چین فروخته میشه. ما بعد از جریان ماشه که فعال شد همه منتظر بودیم ببینیم که وضعیت، چون تنها فاکتور و پارامتری که نمیتونن پنهان بکنن قیمت دلار در بازار آزاد هستش، ببینیم این وضعیت به چه روز در میاد. رفت به 118,000 تومان رسید و برگشت 107,000 تومان شد. گزارش‌های داخل ایران نشون میده که شدیداً بانک مرکزی دخالت کرده و این نشون میده باید پول داشته باشد. در نتیجه باید چین همچنان به خرید ادامه بده و گزارشی هم هستش که نشون میده سپتامبر 2 میلیون بشکه صادر کردن
و این رکورد 7 سال گذشته بوده. در نتیجه من فکر میکنم کلید اونجا هست. آیا برای جنگ آماده هستن و آمادگی دارن؟ به نظر من قطعا این رو زیر نظر دارن، اما این فشاری که الان چین داره میاره اگر باعث بشه، به خاطر اینکه چین الان مشکل پیدا کرده دیگه، میگم الان سینوپک 10% نفت اون مملکت الان معلق روی هوا هستش، اگر واقعا چین خرید نفتش رو از ایران کاهش بده یا قطع بکنه، یه بحران اقتصادی خیلی جدی براشون ایجاد میشه که شاید هم نیازی اصلا به حمله اسرائیل و این داستان ها نباشه. من در نتیجه فکر میکنم همچنان که برای جنگ ممکنه آمادگی رو داشته باشن اونجور که شما فرمودید، ولی نظرشون عمدتاً همونجور که تو گزارش خانم قرایی هم بود، برگشتن به میز مذاکره است با فشاری که چین داره احتمالاً میاره. و در این گزارش اسرائیل هیوم هم تا اندازه بهش اشاره شده، به نظر میرسه که بیم دارن از حمله احتمالی دوباره اسرائیل، ولی اهرم‌هایی هم دارن که فکر میکنن یا شاید از اونها بتونن استفاده بکنن، یا شاید به این دلیل که اسرائیل و آمریکا تصور میکنن برنامه هسته ایران رو تا اندازه قابل توجهی به عقب راندن، دوباره سری و سر دنبال یک جنگ دیگر نرن. من فکر میکنم عمده فاکتوری که آقای فرزاد روش حساب میکنن مسئله ترامپ هستش. برداشتشون این هست و شاید هم این برداشت خیلی غلط نباشه که آقای ترامپ به اصطلاح زیاد مشتاق نیستش که یک جنگ تمام عیار تو اون منطقه راه بیفته. اینها رو هم گفته و هم در عمل. ما تو جنگ 12 روزه دیدیم که هواپیماهای اسرائیل رو آقای ترامپ از نیمه راه برگردوند. در نتیجه به نظر من حسابی که باز میکنن روی ترامپ هستش که نمیخواد این حمله انجام بشه. و توجه داشته باشیم برای که یک جنگی آغاز بشه ما به یه نقطه عطف دیگه احتیاج داریم، که مثل همون جریانات شکست مذاکرات، به نتیجه نرسیدن مذاکرات و یا شروع نکردن مذاکرات، همکاری نکردن با آژانس که الان داره خیلی جدی میشه. عملا از NPT خارج شدن اینا، وقتی اجازه نمیدن هیچ بازرسی بره اونجا. گروسکی هم اینو گفته دیگه، وقتی شما اجازه نمیدین که هیچ کس بره اونجا، هیچ بازرسی بره ببینه وضعیت چه خبره، این بودنت توی NPT چه معنایی داره؟ به نظر من کش اومدن این قضیه خطر حمله رو زیاد میکنه، اما اون چیزی که بیشتر جمهوری اسلامی روش حساب میکنه شاید نظر ترامپ هستش، شاید هم حالا درصدی قدرت موشکیشون که خیلی به اون هم میوالن و مینازن. ممنونم از شما. شهیر شهیدساله، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کلگری کانادا. رویترز میگه ارتش آمریکا قصد داره در یکی از پایگاه‌های هوایی سوریه مستقر بشه. خبرگزاری رویترز به نقل از 6 منبع آگاه نوشته واشنگتن برای زمینه‌سازی اجرای توافق امنیتی بین سوریه و اسرائیل میخواد نیروهاش رو در منطقه حائل بین سوریه و اسرائیل مستقر کنه. بریم به کاخ سفید. خبرنگارمون آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، بیشتر در این باره به ما بگو، اونم در شرایطی که میدونیم احتمالاً آقای اشرف به زودی به واشنگتن میاد. بله، همونجور که شما گفتی رهبر سوریه قرار است روز دوشنبه اینجا در کاخ سفید مهمان آقای ترامپ باشد. گزارش رویترز چند ساعتی ازش نمیگذرد که منتشر شده است. با چندین منبع در دولت آمریکا و دولت سوریه صحبت کرده است رویترز و اطمینان دارد و میدوند حتی رویترز که کدوم پایگاه هست. وقتی به پنتاگون تماس گرفتند و خواستن تایید اونها را هم بگیرن، پنتاگون نگران بوده است از اینکه اسم این پایگاه بخواهد علنی بشود و بنابراین رویترز قبول کرده است که فعلا اسم این پایگاه را نگوید. ولی الان دیگه از وقتی رویترز منتشر کرده، فردا بقیه مطبوعات هم منتشر کردن و دیگه جزئیات انقدر راجع به این پایگاه نوشتن که تقریبا میشه تشخیص داد که کدوم پایگاه است در چه منطقه‌ای در جنوب دمشق نزدیک است به مرز سوریه با لبنان و سوریه با اسرائیل. وقتی میگویم نزدیک، حالا در مقیاس خود سوریه بیشتر در منطقه جنوبی است و قرار است این پایگاهی که آمریکایی‌ها اشغال میکنند در این بخش باشد، در منطقه جنوبی دمشق، یک جایی بین مرز لبنان، اسرائیل و جایی که سوریه‌ای ها هستند. و رویترز گزارش میداد که دلیل اینکه این کار انجام میگیرد این است که قرار است یک پیمان صلح دائمی بین سوریه و اسرائیل منعقد بشود روز دوشنبه که از شهر میآید. یکی از دلایلش هم همین است. و بعد آمریکایی‌ها اون منطقه قرار است یک پایگاه داشته باشند که نظارت کنند فرداد روی این صلح دائمی که قرار است بین سوریه و اسرائیل در بگیرد. و چندین بار رویترز گزارش میداد، نیوزویک هم گزارش داده است که
چندین بار هواپیماهای آمریکایی مخصوصا هواپیماهای ترابری 330 در این فرودگاه، در این پایگاه، در باند فرودگاهش فرود آمدند. باند فرودگاه طولانی دارد. میگویند آمریکایی‌ها از این داستان راضی بودند. ارتشبد براد کوپر فرمانده سنتکام رفته بوده در پایان تابستان و یک ملاقاتی با مقامات دولت الشرعه داشتند و اونها توافق کردند که این اتفاق بیفتد و دولت سوریه هم نیاز دارد به اینکه بخواهد دولت ترامپ در این زمینه خودشو درگیر بکند، به خاطری که هم از اون منطقه‌ای که به اسم منطقه حائل شناخته می شود دولت سوریه میخواهد هنوز کنترل خودش اونجا حفظ بکند و هم چرخش 180 درجه‌ای سوریه است. از زمانی که آقای ترامپ وارد کاخ سفید شد، وقتی ایشون روز اولی که آقای ترامپ اینجا وارد کاخ سفید شد، حکومت بشار اسد هنوز در سوریه بود، متحد جمهوری اسلامی، و الان هنوز رئیس جمهوری آمریکا به 1 سال نرسیده است که در کاخ سفید است. بشار اسد رفته است و جای خودش داده است به یک رهبر جدید و الان موقعیت‌های جدید و از شرعه دیدارش از واشنگتن و آمدنش به کاخ سفید اولین رهبر سوریه است که وارد کاخ سفید می شود. یک داستان بسیار تاریخی است، حتی با وجود اینکه آقای الشرعه خودش سابقه عضویت در القاعده را داشته است. به هر جهت به نظر می آید سوریه حتی با وجود داشتن یک رهبری که قبلا سابقه عضویت در القاعده داشته، چرخش 180 درجه‌ای کرده است به سمت آمریکا. ترجیح داده است دولت سوریه به سمت آمریکا برود ولی به سمت جمهوری اسلامی حرکت نکند و این خودش در مطبوعات آمریکا تحلیلی که دارند این است که میگویند که موقعیت و نفوذ جمهوری اسلامی در سوریه کمتر می شود، فرستادن سلاح به حزب الله لبنان بسیار سخت‌تر می شود به خاطر که بخش عمده‌ای از اون سلاحایی که میرفت دست حزب الله از جنوب سوریه بود و اون منطقه‌ای که الان اسرائیلی‌ها هم اشغال کردند، کوهی که به اسم کوه جبلان اونجا وجود دارد، قبلا در خاک سوریه بود، الان اسرائیلی‌ها اونجا اشراف دارن به کل منطقه. فرستادن سلاح رو بسیار سخت‌تر خواهد کرد به حزب الله و الان این یک چالشی است که برای جمهوری اسلامی هم به وجود آمده است. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای صدزاده، من نمیگم که گارانتی کامل میکنه حضور آمریکایی‌ها امنیت کشور رو. اگر نمونه اخیرش رو به یاد داشته باشیم، همین حمله اسرائیلی‌ها به دوحه قطر شاید نشون بده که پایگاه آمریکایی هم تضمینی نیست. اما یک حضور این چنینی در یک پایگاهی در سوریه یک بیمه نسبی خواهد داد به دولت جدید سوریه و آقای شرعی، اینطور نیست؟ کاملا همینطور هست و ضمناً یک تضمینی هم به اسرائیلی ها میده که جنوب سوریه تا حدودی مطمئن باشن، چون اونها میخوان که جنوب سوریه غیر نظامی باشه و مسئله دروزی ها هست. وقتی که اونجا حضور داشته باشن، دروزی های سوریه هم در یک امنیتی در حقیقت به سر میبرن و این چیزیست که اسرائیل میخواد. ما در حقیقت بعد از اینکه دوشنبه آقای احمدالشر در کاخ سفید خواهد بود، ناظر یک خاورمیانه، تقریبا شروع خاورمیانه جدیدی خواهیم بود که در حقیقت احمدالشر یک به اصطلاح استراتژی جدیدی، نقطه عطفی در استراتژی جدید این کشور خواهد بود و قدم نزدیکی خواهد بود با به اصطلاح رفتن سوریه در پیمان ابراهیم، چون اول پیمان به اصطلاح عدم تعرض با هم دیگه امضا میکنن و دیگه فاصله ای نخواهد بود که سوریه هم به پیمان ابراهیم بپیونده و این باعث میشه که اصلا ما یک خاورمیانه جدیدی داشته باشیم و این از عجایب تاریخ هست. همونطور که خبرنگارتون گفت که با این سرعت بشار اسد سقوط میکنه، با این سرعت به اصطلاح سیاست خارجی سوریه عوض میشه و طنز تاریخ یا اعجاب تاریخ این است که همه اینها داره به دست یک نفری انجام میگیره که تا چندی قبل یک به اصطلاح اسلامگرای بسیار سخت نزدیک به القاعده بود و ما الان با یک چنین چهره‌ای روبرو هستیم. واقعا تاریخ نویسان در آینده تعجب خواهند کرد که این حرکت عجیب
احمدالشهر به طرف این عادی سازی رابطه با اسرائیل و با آمریکا چه سرعت عجیبی پیدا کرد، باعث میشه که ما دیگه ماها تحلیلگران، روزنامه‌نگاران به سادگی نتونیم پیشگویی کنیم وقتی که این چنین تحول عظیمی رو میبینیم. و به گمانم اینقدر نزدیک شدن دمشق و واشنگتن که حتی پایگاه نظامی آمریکایی ها اونجا احداث بکنن و شاید حتی عادی شدن روابط سوریه و اسرائیل تهدیدی بالقوه است، هم برای جمهوری اسلامی هم برای فدراسیون روسیه. برای روسیه که کمتر، روسیه مشکلی فکر نمی کنم داشته باشه، ولی برای جمهوری اسلامی، یعنی در حقیقت آغاز پایان شکست کامل جمهوری اسلامی در خاورمیانه خواهد بود و بعد تأثیر عجیبی هم روی لبنان خواهد گذاشت، چون به هر حال همطور که خبرگزارتون گفت نه تنها صدور اسلحه از جنوب سوریه به لبنان تقریبا قطع میشه، بلکه حوادثی رو که در خود لبنان داره اتفاق میفته، مسئله خلع سلاح حزب الله، مسئله نزدیکی دولت لبنان به اسرائیل. الان نبی بری رئیس مجلس لبنان شیعه و همپیمان با حزب الله اعلام کرد که ما میتونیم غیر مستقیم با اسرائیل وارد مذاکره بشیم. این مسئله غیر مستقیم حالا قدم اوله، ولی اینکه از زبان نبی بری رئیس پارلمان اسرائیل، رئیس پارلمان لبنان ما چنین چیزی رو میشنویم، اونم در دورانی که به هر حال دولت لبنان سعی داره میکنه که حزب الله رو خلع سلاح بکنه، خودش یک اظهار نظر بسیار بسیار عجیبی است، چون در حقیقت نبی بری هم که به هر حال تجربه زیادی داره تشخیص داده که بدون خلع سلاح لبنان، خلع سلاح حزب الله، مسئله عادی سازی شرایط در لبنان میسر نیست. اسرائیل هم مرتب داره به لبنان حمله میکنه، یعنی داره فشار میاره که هرچه سریعتر باید این خلع سلاح انجام بگیره. وقت زیادی باقی نمونده. طبق اون قراردادی که به اصطلاح آتشبسی که بین حزب الله و اسرائیل برقرار شد، قرار شده که تا آخر این ماه، تا آخر این سال میلادی، یعنی 1.5 ماه دیگه، مسئله خلع سلاح حل شده باشه. ولی ظاهرا این دولت لبنان خیلی آقای جوزف اون رئیس جمهور خیلی مشکل داره برای این خلع سلاح و به همین علت هم که اسرائیل فشار میاره. باید سی که منتظر حوادث این چنینی که ما در مورد سوریه دیدیم در مورد لبنان هم باشیم. اینکه حالا این حوادث به طرف واقعا این میره که حزب الله خلع سلاح بشه یا اینکه به طرف اون میره که اونجوری که اسرائیلیا تهدید میکنن که ما با جنگ دیگری روبرو باشیم، مسئله دیگری است. ولی تا پایان امسال چنین حوادثی اتفاق خواهد افتاد. حالا همه این خوشبینی های اون کشورهایی که خوشبین هستن هم محتاطانه به نظر میرسه خوشبینن، چون هنوز یه درجاتی از بی‌اعتمادی به نظر میرسه که به دولت سوریه وجود داره، به خصوص برای کشورهای مثل امارات یا عربستان سعودی که اینو بالاخره بخشی از اون پروژه بزرگتر اخوانی ها میبینن، نقش ترکیه رو میبینن، نقش قطر رو میبینن. یک نگرانی از اینکه کشور پهناوری مثل سوریه به دست یک گروه اخوانی بیفته برای اونها زیاده. کاملا درست هست، ولی مسئله احمدالشهر نیست. مسئله به اصطلاح طرفدارانشه و سازمانشه. سوال این هست که آیا احمدالشهر تمام هواداران خودش رو در تحت کنترل داره؟ چون احمدالشهر ظاهرا میخواد. احمدالشهر میخواد که با آمریکا رابطه عادی برقرار کنه، میخواد حتی تا حدودی با اسرائیل هم رابطه عادی برقرار کنه. در ارتباط رابطه با اسرائیل هم ترکیه چندون مشکلی نداره، چون ترکیه خودش رابطه سیاسی داره، سفیر دارن اسرائیل و ترکیه با هم دیگه، در اون زمینه هم مشکلی نداره. اون چی که هست این است که آیا سوالی که هست آیا تمام طرفداران آقای احمدالشهر اینها هم از این مسئله پشتیبانی خواهند کرد یا اینکه نه؟ و این یکی. دوم این که آیا آقای احمدالشهر موفق خواهد شد در کنار این
به اصطلاح چرخش عجیبی که در سیاست خارجی انجام میده موفق خواهد شد در درون کشور به بازسازی اونچنان به اصطلاح شتابی بده که طرفدارانش شد لااقل از نظر اقتصادی، از نظر بهبود وضع زندگی اونچنان راضی بکنه که با تغییر سیاست خارجی موافق باشن. یعنی در حقیقت پیروزی احمدالشاه بستگی به این داره که بازسازی سوریه واقعا انجام بگیره و وضع اقتصادی از این وضعی که از بیرون بیاد تا طرفدارانش هم با چرخشش در سیاست خارجی توافق داشته باشه. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. امروز اعضای کنگره آمریکا بار دیگه حملات تأخیر این کشور به قایق‌های مظنون به حمل مواد مخدر در دریای کارایی و احتمال حمله نظامی ایالات متحده به ونزوئلا رو بررسی می‌کنند. این جلسات در شرایطی که شماری از سناتورهای دموکرات در تلاشن اقدامات نظامی این کشور علیه ونزوئلا محدود و منوط به اجازه کنگره بشه. دیروز هم مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا و پیت هگست وزیر جنگ این کشور درباره اقدامات ایالات متحده در ونزوئلا پشت درهای بسته به شماری از اعضای کنگره توضیح دادند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، یکم تصویر در دریای کارایی مخدوشه که دقیقاً آمریکا به دنبالش هست. از یه طرف آرایش نظامی بسیار سنگینه، از طرف دیگه ادبیاتی بعضی اوقات از کسانی از جمله خود آقای ترامپ میشنویم که به نظر حرف از جنگ تمام عیار نیست. چه میدونیم در مورد نگاهی که کنگره داره؟ قانونگذاران چقدر آمریکا رو در آستانه جنگ میبینن با ونزوئلا؟ این تصویر مخدوشی که میگی فرداد اگرچه خب بی ربط نیست با روحیه آقای ترامپ که تصمیماتش رو گاهن لحظه‌ای تغییر میده، چون در ابتدا آقای ترامپ صحبت از عملیات نظامی رو به صراحت مطرح کرد و بعد گفتش که نه، ما فکر نمی‌کنم که ما در داخل ونزوئلا درگیری نظامی بشیم و عملیات فقط از طریق CIA در حال فعالیت است. همه این اظهارات یک موجی از نگرانی‌ها رو اینجا در کنگره آمریکا ایجاد کرده و رهبری این تیم رو هم آقای سناتور تیم کین داره. همون فردی هست که در خصوص محدود کردن اختیارات جنگ ترامپ علیه ایران هم بسیار تلاش و فعالیت کرد. این سناتور حالا چند وقت پیش، حدوداً 3 هفته پیش، یک طرحی رو برد در مجلس سنای آمریکا که در واقع صلاحیت آقای ترامپ رو محدود کنن در کارائیب که ترامپ بدون اجازه کنگره نتونه هیچ عملیات نظامی رو انجام بده. اون موقع که این طرح به دلیل اینکه جمهوری‌خواها ازش حمایت نمی‌کردن طرح شکست خورد. حالا این کاری که آقای سناتور کین کرده و سناتور شف، این که رفتن یک فرد جمهوری‌خواه رو، سناتور پل، فردی که خیلی هم مخالف آقای ترامپ هست که اگرچه از حزب خود آقای ترامپ هم محسوب میشه، به تیمشون اضافه کردن و حمایت 15 نفر دیگر رو هم گرفتن و قرار هست امروز ساعت 5 بعد از ظهر یک بار دیگه این طرح رو بیارن در مجلس سنای آمریکا. خواسته و حرف اونها این هست که اصلا در عملیات نظامی از این دست یک چیز واضح وجود داره که حداقل 25% احتمال خطا وجود داره. آنچه که واضح هست، ارتش آمریکا، پنتاگون در دریای کارائیب تا جایی که میتونه این عملیات رو دور از مرزهای آمریکا انجام میده. این رو سناتور پل گفت چرا اینها حملات رو نزدیک میامی انجام نمیدن؟ به خاطر اینکه اینها میدونن اشتباه دارن آدم‌ها رو میکشن و به خاطر همین نزدیک ونزوئلا این حملات رو انجام میدن، اما فرقی نمیکنه، اونها هم انسان هستن. حالا این اجماع نسبتاً ایجاد شده و اصلی خواسته اونها همین هست که چرا اصلا آقای ترامپ گزارشی به کنگره نمیده. همه این انتقادات باعث شد دقیقاً قبل از رأیگیری، یک روز قبل از این رأیگیری، آقای مارکو روبیو وزیر خارجه و آقای پیت هگست وزیر دفاع آمریکا دیروز بعد از ظهر بود، حدوداً ساعت 5 بعد از ظهر اومدن کنگره که تمام خیابون‌های اطراف کنگره را هم بسته بودن و یک ترافیک عظیمی هم شده بود. اومدن یک جلسه گذاشتن برای قانونگذاران آمریکا، توضیح دادن، گفتن ما میدونیم که این قایق‌هایی که ما به صورت، حالا بقیه میگن کور، خودشون میگن هدفمند بهشون حمله میکنیم، این قایق‌هایی هستن که اینا حامل کوکائین بودن. همه این حملات بر اساس آمار از شهریور، از اواسط شهریور که این حملات آغاز شد، گفته میشه که حداقل به 16 قایق اینا حمله کردن، حداقل 67 نفر رو کشتن، افرادی که اینها میگن قاچاقچی مواد مخدر بودن، اما حداقل کشورهای منطقه کلمبیا، ونزوئلا میگن اینها ماهیگیران عادی رو، مردم و شهروندان عادی رو دارن میکشن در این حملاتشون و این مسئله انقدر انتقاد برانگیز شده. حالا فراتر از اینجا کنگره آمریکا، سازمان ملل، کارشناسان سازمان ملل هشدار دادن که اصلا نمیتونه جنایت بین‌المللی تلقی بشه. بعد ببینم واقعا شواهد چه است، بر چه اساس شما این حملات رو انجام میدید. میدونیم که کل این عملیات نظامی چند ماهه بر مبنای مبارزه با مواد مخدر بوده، اما خب ریشه سیاسی هم داره. آقای ترامپ هیچ رابطه خوشی با آقای مادورو نداره و اصلا حکومت اون رو مشروع در
ونزوئلا قلمداد نمیکنه. یعنی ترکیب هم فضای سیاسی، هم تنش‌های سیاسی و هم بهانه صادرات مواد مخدر باعث شده که آقای ترامپ این عملیات رو آغاز کرده، اگرچه هنوز مشخص است. اینجا در کنگره حدوداً 2 هفته پیش به قاطعیت همه از تغییر رژیم در ونزوئلا صحبت می‌کردن. سناتورها خصوصا جمهوری‌خواه خواهانش بودن، اما یک مقدار لحن‌ها تغییر کرد بعد از اینکه آقای ترامپ در مصاحبه آخرش گفتش که فکر نمی‌کنم حمله نظامی بخوایم به ونزوئلا بکنیم. اما گزینه آخر این هست که خیلی‌ها میگن آقای ترامپ و دولت آمریکا خواهان این هست که از طریق عملیات CIA مردم رو در ونزوئلا علیه این آقای مادورو بشورونه که رژیم به خودی و از درون تغییر کنه. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا در واشنگتن. دیروز اینجا در آمریکا خبری منتشر شد که خیلی ها رو شوکه کرد. تام بریدی، ستاره معروف فوتبال آمریکایی، اعلام کرده سگ جدیدش در واقع نسخه کلون شده سگ قبلی اوه که حدود 2 سال پیش مرده. تام بریدی که حالا وارد دنیای فناوری و سرمایه‌گذاری هم شده، با همکاری شرکت کلوسال بایوساینس، یکی از پیشتازان زیست فناوری و مهندسی ژنتیک، تونسته با استفاده از نمونه خون نسخه همسان از سگش رو بازسازی کنه. این شرکت پیشتر سگ بعضی از چهره‌های سرشناس دیگه مثل پاریس هیلتون رو هم کلون کرده و حدود 15 گونه حیوان در حال انقراض رو هم همانندسازی کرده. این خبر منو به یاد گفتگوی غیر رسمی رؤسای جمهوری روسیه و چین انداخت. همون گفتگویی که به دلیل باز بودن میکروفون به طور زنده هم پخش شد. در اون مکالمه پوتین با اشاره به پیشرفت‌های مهندسی ژنتیک گفته بود شاید روزی نوآوری‌های زیستی بتونن زندگی ابدی برای انسان ممکن کنن. در گذشته به ندرت پیش می اومد که سن کسی به بالای 70 سال برسه، اما امروز به کسی تو این سن میگن هنوز بچه‌ای. اندام‌های انسانی میتونن به طور مداوم پیوند زده بشن. هرچی بیشتر عمر کنید، جوانتر میشید و حتی میتونید به جاودانگی دست پیدا کنید. بعضیا پیش بینی میکنن در قرن حاضر بشر تا 150 سالم عمر کنه. همراه هستیم با مهران تکلو، زیستشناس و پژوهشگر کریسپر از شهر وخنینگن هلند، اگر درست تلفظ کرده باشم. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. آیا این تئوری توطئه هست یا توهمه اگر بگم که وقتی کسی مثل تام بریدی با $50,000 میتونه سگش رو در ایالات متحده همانندسازی کلون بکنه، خیلی احتمالاً غریب نخواهد بود که کسی با میلیون‌ها دلار یا میلیاردها دلار سرمایه و اراده سیاسی احتمالاً بتونه خودش رو هم همانندسازی بکنه؟ درود بر شما آقای فرستاد. بله همینطوره. البته در دهه اخیر خیلی پیشرفت‌های خوبی داشتیم برای کلونسازی حیوانات، اما در فاز انسانی هنوز چالش‌هایی داریم. هنوز دلیلش رو نمیدونیم واقعاً که چه جزئیاتی باعث میشن کلونسازی انسان انقدر پیچیده باشه، ولی برای حیوانات حتی ما حدود 70 سال پیش تونستیم قورباغه رو کلون کنیم. وقتی که جان گردن برنده جایزه نوبل تونست قورباغه رو کلون کنه، تصور نمیشد که کلون کردن انسان انقدر طول بکشه و هنوز هم چالش برانگیز باشه. ولی خب می‌بینیم، ولی به نظر میاد آقای تکلو، بخش حرفتون رو قطع بکنم، بخش از این چالش‌ها واقعا موضوعات اخلاقی و قانونی و اجتماعی هست تا چالش‌های فناوری. دقیقاً همینطوره. بله خب شمار کشورهایی که توشون کلون کردن انسان در حال حاضر قانونیه از انگشت دست فرار نمیره. مثلا ایالات متحده و کره جنوبی 2 تا از این کشورها هستند و هر مطالعه‌ای که در این باره منتشر میشه حاصل همکاری این 2 کشور یا عمدتاً ایالات متحده، و حتی در ایالات متحده هم اینجور مطالعات فاند فدرال بهشون تعلق نمیگیره، یعنی فاند دولتی سرازیر نمیشه به اینجور تحقیقات. دقیقاً یکی از چالش‌ها همینه. اما در تلاش‌هایی که صورت گرفته یه مقدار پیچیدگی داشته سلول انسان کلون کردن، و سلولایی که به حالت جنینی برگردونده شدن تا کلون سازی بشن خیلی پیشرفت نکردن و توی مراحل اولیه از بین رفتن.
اما خب توی حالا سگ، خوک یا موش یا میمون که این انجام شده یه مقدار راحت تر پیش رفته، حتی از بعد زیست شناسی، نه تنها به این دلیل که خب بیشتر روش تمرکز شده به خاطر یه مقدار راحت تر بودن مسائل اخلاقی که حولش هست. و خب کلوسال بایوساینسز میدونم که تحقیقاتی هم هست برای اینکه بعضی از اعضای بدن رو به طور مستقل، یعنی نه اینکه کل موجود زنده رو، کل پستاندان رو دوباره بخوان شبیه سازی بکنن، اما یک عضو بدن او رو مثل قلب، کلیه، ریه بخوان بازسازی بکنن. در این مورد چه توفیق‌هایی تا حالا داشتیم؟ بله، البته فعلا در حد بافت پیشرفت‌های خوبی صورت گرفته، اما اندام کامل یک مقدار همچنان دور از دسترسه و به نظر نمیاد که حالاها به اندام کامل دسترسی پیدا کنیم. ولی خب در حال بررسی هست قطعا. الان مثلا این سگ تام بریدی که کلون سگ قبلیشه که مرده، از نظر ظاهری به نظر کاملا شبیه هم هستن. نقشه ژنتیکشون هم احتمالاً تا اندازه بسیار زیادی اگر نه 100% شبیه هم هست. با فرض اینکه سگ قبلی او هنوز زنده بود، مثلا کهنسال بود، آیا میشد تصور کرد که اعضای بدن این سگ نوظهور جدید رو با اون سگ قدیمی‌تر عوض بکنن و انتظار داشته باشن که طول عمر اون سگ قبلی به شکل معناداری بالا بره؟ بله قطعا همینطوره. البته که نقشه ژنتیکشون کاملا یکسانه در سطح البته ژنوم هسته‌ای، اما موجودات کلون شده مثلا توی ژنوم سیتوزولیشون که همون میتوکندریا هستن متفاوتن، چرا که این پروسه طی یه چیزی به اسم انتقال هسته سلول پیکری صورت میگیره که درش سلول مثلا سگ پیشین تام بریدی یکی از سلولای پیکریش هستش جداسازی شده و انتقال داده شده به سلول دونیت شده از تخمک یک سگ دیگه‌ای که هستش حذف شده. به همین دلیل خب ژنوم سیتوزولی متفاوت از سگ خود تام بریدیه، اما این کاملا بله ممکنه پیوند عضو صورت بگیره بین دو سگ با شانس خیلی کم پس زده شدن عضو پیوند زده شده. البته خب کلوسال بایوساینسز این تنها کاری نیست که میکنه، در همکاری با ویاژن هم صورت گرفته در ایالات متحده، اما ما مثلا به همین لفظ کلون کردن رو اطلاق میکنیم، ولی برای اون چیزی که شما بهش اشاره کردین هم که جانداران منقرض شده رو داره برمیگردونه، لفظ کلون کردن به کار برده میشه. اما خب نقشه ژنتیکی جاندارانی که منقرض شدن عملا غیر ممکنه که دوباره بازیابی بشن، چون خیلیاشون اصلا قابل دسترسی نیستن. مثلا دی ان ای که ازشون استخراج میشه 100,000 سالشه، یه سری ژنا رو کاملا ما از دست دادیم و کاملا فرق داره پروسه زیستی که درش طی میشه تا اونها کلون بشن. مثلا سگ تام بریدی کلون دقیق سگ پیشینشه، ولی به طور مثال بخوام بگم اون گرگ هایی که چند وقت پیش کلوسال بایوساینسز 1 سال پیش ادعا کرد دی اکستینکت کرده یا انقراض زدایی کرده، با اون گرگ های منقرض شده کاملا متفاوته، چرا که اینا اومدن گرگ خاکستری امروزی رو دستکاری ژنتیکی کردن با کریسپر-کاس و فقط 14 تا ژن رو درش تغییر دادن و یک سری ویژگی‌های ظاهری گرگ امروزی که در حال حاضر زنده است رو شبیه گرگ منقرض شده کردن که حالا یه مقدار جثه‌اش بزرگتر شده یا رنگ پشمش سفید شده به جای خاکستری.
و خب ولی همین هم آقای تکلو شبیه فیلم‌های علمی تخیل شاید 20 سال پیش واقعا کسی تصورش رو نمی‌کرد که در این اندازه پیشرفت داشته باشیم که بتونیم مهندسی ژنتیک رو تا جایی ببریم که حالا اگر نه یک حیوان منقرض شده رو دوباره به حیات برگردونیم بالاخره ظاهرش رو تا اندازه قابل قبولی بتونیم حفظ بکنیم. ولی اون به کنار اونهایی که در حال انقراض نیستن یا منقرض نشدن از جمله سگ و انسان، خب این نگرانی رو به شکل جدی به وجود میاره وقتی هم به خصوص اتفاقا همین فایل صوتی رو که پخش کردم از آقای پوتین و شی میشنویم که رئیس جمهوری فدراسیون روسیه داره به همتای چینیش میگه که اطرافیان من میگن که میشه اعضای بدن رو به طور نامحدود هی عوض کرد و احتمالاً حتی به جاودانگی یا به نزدیک جاودانگی یا عمر بسیار طولانی رسید. من میدونم که این فناوری هنوز نقاط ضعفی داره ولی خب خیلی پیشرفت‌ها به شکل چشمگیری هست. دست کم در تئوری به گمانم میشه تصور کرد که اگر کسی اراده سیاسیشو داشته باشه یا حتی توان مالیشو داشته باشه و هم ریسک قانونیشو بخواد بپذیره، با آزمون و خطا اگر نه امروز 4 سال دیگه 5 سال دیگه 10 سال دیگه میتونه واقعا شبیه سازی بکنه. و چقدر این میتونه نگران کننده باشه یا حتی امیدوار کننده که اگر انسان خودش رو شبیه سازی بکنه و بدونی که ما بدونیم در یک دخمه‌ای در پیونگیانگ یا یک جای دور افتاده که خیلی هم نظارت قانونی درش نیست، یک نفر رو مثل خودشون نگه دارن و بعد وقتی مثلا به 18 سالگی 19 سالگی رسید بخوان از اعضای بدن جوان او استفاده بکنن برای افزایش طول عمر اهدا کننده اصلی ژن. خب این قطعا چشم‌انداز وحشتناکیه، چون این تکنولوژی در دسترس افراد عادی که قرار نخواهد گرفت و این دنیای به نظرم بسیار زشتی خواهد بود که دیکتاتورها تا ابد عمر کنن متاسفانه. و حتی حیواناتی که دارن انقراض زدایی میکنن، ما نمیدونیم اگر الان اون گرگ وارد اکوسیستم امروزی کره زمین بشه چه فجایعی ممکنه رخ بده، چقدر گونه‌های دیگه ممکنه منقرض بشن، یا حتی مثلا ماموت که توی چشم اندازشونه. و در بعد انسانی هم قطعا این تکنولوژی خب در وهله اول در دست قدرتمندها خواهد بود تا افراد عادی. هرچند که الان مثلا توی ایالات متحده ما بیوهکرها رو داریم که دارن اینجور تکنولوژی ها رو سعی میکنن در دسترس عموم قرار بدن، اما تا این سطح که به قول شما مثلا یک کلونی رو تا 18 سالگی بزرگ کنن، بعد اندامش رو یه جورایی فارم کنن و برداشت کنن برای افراد قدرتمند، خب چشم انداز زیبایی نیست و دقیقاً به همین دلایله که ولی وسوسه‌شو میشه تصور کرد آقای تکلو. اینطور نیست بالاخره یعنی حیات، سوروایول، تلاش برای بقا در بین همه ما هست. من فکر نمی‌کنم کمتر کسی احتمالاً هست که دوست نداره عمر طولانی‌تر خودش یا عزیزانش داشته باشن و اگر واقعا فناوری این امکان رو بده و کسی هم توان مالی یا سیاسیشو داشته باشه میشه تصور کرد که به دنبالش خواهد رفت. چقدر اصلا اون پارادایمی رو که ما الان داریم درش زندگی می‌کنیم یک دنیای این چنینی به نظرتون میتونه تغییر بده؟ دیگه از بحث فنی البته داریم وارد بحث فلسفی میشیم. دقیقاً همینطوره. البته این صدایی که پخش شد از رهبر چین و روسیه پوتین یه مقدار قابل بحثه، چون من اونطور که من برداشت کردم شاید منظورشون صرفاً پیوند عضو آدمایی بوده که حالا یا کشته شدن و حالا جوانتر بودن و اینا میتونن با عضو اونا زندگی کنن بوده باشه. شاید هم مشکل ترجمه است، چرا که همچنان ما به اونجا نرسیدیم که بخوایم انسان رو از اون طریقی که گفتم سگ تام بریدی کلون شده کلون بکنیم. دقیقاً به خاطر همین که هنوز به اونجا نرسیدیم از لحاظ تکنولوژیکال و علمی. ولی خب قطعاً آینده زیبایی نخواهد بود، چرا که برای مصرف خوبی استفاده نخواهد شد متاسفانه. ممنونم از شما. مهران تکلو، زیستشناس و پژوهشگر کریسپر. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.